Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. در موسم جوری دوره و شما معلوم است رقابت‌های دوري مذکور می‌بایست در آخر ماه اپریل برگزار شود و این از ناحیه شهر نو و حسن کریموف از شهر نورک کمک می‌رسانند. داور احتیاطی رستم نورماتوف از شهر دوشنبه، نظیر داوران لون حاصلات و ریگر پداز این زمان دسته‌هایی هستند که گویم آنقدر نتیجه خوب به قید نگرفتند. اینک وضعیت بسیار هم خطرناک، ضربه و گل چطور رو می‌بینیم. رفتی هجومی که در دقیقه پنجم رقابت باشد فوتبال‌بازان دسته حاصلات به نظر می‌رسید، باعث گل شد و با نتیجه ثمره بخش برای خود جمع بست کردند. ببینید در این حالت نوفهمی دیفاگران دسته خوجند به نظر می‌رسد، مخصوصاً پرویز بوقیف که می‌خواست این حالت رو برطرف کند اما با او این کار میسر نشد و بازیگران دسته خوجند این حالت رو برطرف کردند و باز یک ضربه دیگر و در این حالت اکنون چطور ادامه دادن حمله هست. شانسی بسیار هم خوب، ضربه و دروازه‌بان. ببینید که چگونه این حالت رو رو اشاره کردن اما ممکن که توسط اندر یک دیگر بازی کردن با همدستایش در کنار چپ این فوتبال برآورده می‌شود. نظیم بابوجانوف پاس به قفا، ادامه حمله، باز یک ضربه پاس به مرکز، فرصت هست، ضربه بسیار هم خطرناک و گل. حساب برابر می شود 1-1 و چطور می‌بینیم نظیم بابوجانوف توانسته ایستاده است که در دقیقه 60 هجومی فوتبال‌بازان دسته خوجند چگونه به گل آورده رسانید برای موشون پیشنهاد می‌شود. ببینید خوشنودبک بازارов پاس می‌دهد به نظیم بابوجانوف و پاس می‌دهد به کناری مقابل. اینجا خوشنودبک بازارов هجوم رو باز هم دوام داده ایستاده است و ضربه بسیار خطرناکی او توپ به تیر دروازه رسیده برمیگردد و بعدا بسیار هم ضربه قوی بار دیگر میتوانید ببینید. بازیگران دسته خوجند در اکثر یک حربه ها و نبردهای 1-1 خیلی خوب خود را نشان داده ایستادند. باز هم یک وضعیت خطرناک دیگر و در این ضربه رو اجرا کرد و ببینید بعد از گذشتن از دیفاگر بنجامین اساموا چگونه امکانیت برای او پیدا میشد و ضربه زدن به میدان برآیند. ادامه هجوم فوتبال‌بازان دسته خوجند، یک امکانیت دیگر ضربه اجرا میشود و دی ازبکستانی توسط کنار خوف و خطر زیادی را به وجود آورد. ادامه هجوم فوتبال‌بازان دسته مهمان و در نهایت گل، ولی بعدا هم دسته‌اش مجبور شدند که از جریمه گاه بیرون برآیند. یک ضربه خطرناک از مسافه دور فوتبال‌بازان دسته خوجند یا نه اگر دور دراز دوام یابد حتما صدای هشدار داور بلند میشود، ولی نه قبل از آن الکی ما شما می‌بینیم که چگونه فوتبال‌بازان دسته خوجند با زدن گل بسیار هم مهم و غلبه آور خود میسر شده ایستادند. فوتبال‌بازان دسته حاصلات در داخل جریمه گاه دیده میشود و در این حالت حاجیبای زیایف توپ را به دروازه روان کرده ایستاده است. هم سفرعلی کریموف و هم رستم ریزویف نتوانستند که صد این ضربه شوند. سفرعلی کریموف پای خود را دراز کرد اما توپ به او نرسید و رستم ریزویف هم دیگر در این حالت عاجز مانده بود. بار دیگر می‌بینیم پرتافت دقیق توپ به حاجیبای زیایف و حاجیبای زیایف در این حالت غلبه همدسته‌هایش را در پایان رقابت تامین می‌کند. شاید شده مخصوصاً دقیقه پایانی رقابت بسیار دیدنی بود.